سلام مجدد. انشالله حالت خوب باشه هر کجا که هستی، سالم و تندرست باشی. 4مین جلسه از دوره 7 سین موفقیت، 7 قانون موفقیت رو داریم با همدیگه میگذرونیم. توی جلسه قبل یه سری موارد رو بهت گفتم ولی تمرین بهت ندادم. توی این جلسه قراره راجع به یه موضوعی صحبت بکنم که مکمل جلسه قبل، تمریناتشون به هم مرتبط. این جلسه راجع به مقوله ایمان و باور هستش. شما هیچ هدفی رو بهش نمیرسی مگر اینکه باورش کرده باشی، مگر اینکه انتظار رسیدن به اون هدف رو داشته باشی، یه جورایی ایمان داشته باشی. اگر شما ماجرای حضرت موسی رو در قرآن مطالعه کرده باشید، میدونید که ایشون میره و قوم بنی اسرائیل رو، قوم خودش رو از چنگال فرعون نجات میده. میان اینا از رود نیل رد میشن و میرن توی یک دشت و بیابانی، اونجا مدتی بودن و خب این بنی اسرائیلی‌ها دیگه خیلی اهل بهونه گرفتن و غر زدن، اینا چنین دیگه میگن بهونه‌های بنی اسرائیلی. میان پیش حضرت موسی میگن که آب نداریم. حضرت موسی میگه خب برید دعا بکنید، برید بخواید که بارون بیاد. اینا میرن دعا میکنن، برمیگردن میگن که خدا ما رو رها کرده، خدای تو ما رو رها کرده موسی، بارون نمیاد، خدا ما رو گوش. حضرت موسی بهشون میگه که این راه آباتون کو؟ خب شما میخوای بارون بیاد، اینم یه دشته، باید یه سری جوی‌های بکنین که این آب بره یه جای جمع بشه. کو؟ چرا نکندین؟ چون باور ندارین که دعای من اجابت میشه. وقتی باور ندارین خب اتفاق نمیفته. مسئله اینه شما فقط زمانی به خواستت میرسی، اون خواسته‌ای که قرار شد بنویسی، اون هدفی که قرار شد بنویسی و فقط زمانی بهش میرسی که باورش کرده باشی. حالا میگم خود همین قضیه باور کردن و ایمان داشتن و اینکه شما بخوای به یه هدفی برسی، اول باید ناخودآگاهتو آماده کرده باشی تا بخوای بهش برسی و یه سری باورها باید داشته باشی. خود این یه مقوله خیلی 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 مفصلیه که ما مثلا توی دوره مسیر ثروت اومدیم باورهای ثروت ساز رو مطرح کردیم و اونجا دوستان میان تست میدن، باورهای محدود کنندهشون رو شناسایی میکنن، بعد میرن باورهای جایگزین رو میسازن که ثروت وارد زندگیشون بشه. یا تو دوره مسیر نور که یکی از واقعا افتخارات من تهیه این دوره است، دوره‌ایه که ما اومدیم باورهای قرآنی رو گفتیم. یعنی کسانی که این دوره رو میگذرونن باورهایی پیدا میکنن که یه شخصیت شکست ناپذیر الهی برای خودشون میسازن. فوق العاده است این دوره. پس بحث باور و ایمان جزو موارد به شدت مهمه. یعنی شاید بهتون بگم که کلیدی ترین پارامتر در مسیر رسیدن به اهدافتون. حالا شما یه هدفی برای خود در نظر گرفتی و قرار شد از قانون تمرکز استفاده بکنی برای اینکه به این هدف برسی. ابزارهای استفاده از قانون تمرکز بحث بیان بود و بحث قلم. حالا باید به شکلی از این دو ابزار استفاده بکنی که 4مین پارامتر رو در حقیقت یه جورایی برای ما بسازه. یعنی چی؟ شما میای و مینویسی، هدفتو نوشتی دیگه، خیلی خوب. حالا میای زیرش اضافه میکنی. ببین دقیقاً میخوای منو مجاب کنی. خب میگی که آقا من فلان چیز رو میخوام مثلا به دست بیارم. من بهت میگم نمیتونی. منو مجاب کن که میتونی. میگه آقا من میخوام فلان مدرک تحصیلی رو بگیرم، میخوام آقا رتبه 1 بشم، میخوام رتبه تک رقمی بیارم. میگم نمیتونی، مثلا تو اندازه این حرفا نیستی. منو مجاب کن. چجوری مجابم میکنی؟ توضیح میدی برام. میگی کی گفته؟ با تلاش و پشت کار میتونم، با برنامه‌ریزی میتونم، هوششو دارم، استعدادشو دارم، انگیزهشو دارم، میخوام که بهش برسم. فلانی هم فلان تو روستا بود اینجوری فلان شد، تونست. چرا من نتونم؟ خدا هم به من کمک میکنه. منو مجاب کن که به اون هدف میرسی. بنویس. راجع به بیان همون چیزایی که نوشتی رو حالا باید بگی. منو مجاب کن که به اون هدف میرسی. میخوای فلان خونه رو بخری، من میگم نمیتونی. چجوری میخوای منو مجاب کنی میتونی؟ میگه آقا تلاش میکنم، کار میکنم، از خدا کمک میگیرم، خدا به من کمک میکنه، خدا خودش گفته.
مسیری که تو تلاش بکنی، ایمان و عمل صالح داشته باشی، به هدفت میرسی. دقیقاً همون شکلی که قرار منو مجاب کنی. یا برمیگردی از تجربیات گذشتت میگی فلان موقع هم ببین من پول نداشتم، میخواستم فلان چیزو بخرم، جور شد. اصلا همه چیز جور شد. همون جوری که میخوای منو مجاب بکنی، حالا ازت میخوام خودت رو مجاب بکنی. یعنی اون چیزی که مینویسی رو برای خودت مینویسی، اون چیزی که میگی رو برای خودت میگی. از قدرت بیان و قلمت استفاده میکنی، دلایلی، براهین یا برهانهایی خواهی آورد که تو رو به اون هدف میرسونه. فکر کن من اومدم زیر سوال ببرمت، من میگم نمیتونی، تو به من ثابت کن که میتونی. چجوریه؟ بشین فکر کن. دلایلی که، خوب دقت کن، دلایلی که باعث میشه تو به هدفت برسی، اون دلایل رو باید روش تمرکز بکنی. خیلی ها میگن آقا بحث تمرکز روی خواسته، روی این که خب مثلا فرض کنید که من این میکروفون رو میخوام بشینم هی روش تمرکز کنم، هی تصویرش رو تو ذهنم، هی برم عکساش رو تو اینترنت ببینم، هی نمیدونم فلان کنم. این یه بخششه، یه بخشیه که 5% ماجراست. 95% ماجرا اینه که تو باور کنی میتونی اینو داشته باشی. چجوری میتونی این کارو بکنی؟ باید روی دلایلی که میتونی اینو داشته باشی تمرکز کنی. اما آدما چیکار میکنن؟ اول از همه تمرکزشون رو مشکلاته. به جای اینکه رو خواسته هاشون تمرکز کنن، رو ناخواسته هاشون تمرکز میکنن. این که ایراد اولشون. ایراد دوم، روی دلایلی تمرکز میکنن که به وسیله اون دلایل قرار نیست اتفاق خوبی براشون بیفته. میگه آقا من ناخواستم اینه چکم برگشت بخوره، این ناخواسته منه، همش میگه میترسم چکم برگشت بخوره. تو بهش میگه حالا خدا بزرگه. نه بابا چجوری خدا بزرگه دیگه؟ از کجا میخواد جور بشه دیگه؟ نه من میدونستم نباید این چکو میدم، من میدونستم فلان میشه، ورشکست میشیم. ببین دلایلو داره میاره. اما حالا اینجا خواسته چیه؟ خواسته من این چک پاس بشه. به چه دلیل این چک پاس میشه؟ خدا میرسونه، ما تلاشمون رو میکنیم. هیچ وقت این اتفاق واسه ما نیفتاده. یکی از دوستان من شرایط مالی خیلی خوبی داره. اون روز صحبت میکردیم، میگفت ببین میگفت من مثلا همیشه هدفهای بزرگ میذارم، بعد خانومم جلومو میگیره، میگه که نه مثلا باید مراقب باشیم نیم فلان. میگه بهش گفتم ببین این مدتی که تو داری با من زندگی میکنی تا حالا شده چک ما برگشت بخوره؟ گفته نه. گفته خیلی خوب دیگه، اصلا این آپشن برای ما وجود نداره که ما بخواد چکمون برگشت بخوره. شما ایمان و باور این آدم رو نگاه کن. میگه خب وقتی من هر چکی میکشم پاس میشه، برای چی مثلا چیزای بزرگتر نخوام؟ برای چی نخوام؟ این اصلا آپشن برای ما نیست. ما چکمون برگشت نمیخوره، خدا میرسونه. داره به دلایلی فکر میکنه که به خواستش میرسه. ممکنه این حرفا خیلی به نظرتون ساده بیاد، ممکنه نمیدونم شاید فقط یه سری حرفای قشنگ میاد، ولی خوش به حال اون کسی که استفاده میکنه. بهتون گفتم 3 ماه با این مطالب همراه بشید. 3 ماه تا الان باید هدفتو نوشته باشی، موضوع تضادها رو حل کرده باشی، از چنگال تضادها رها شده باشی. بحث تمرکز رو که متوجه شدی، حالا قراره از کلام و بیانت استفاده بکنی تا ایمان و باوری بسازی در راستای رسیدن به اون هدفت. همه چی ببین همپوشانی داره همدیگه رو پوشش میدن. پس ازت میخوام با تمام وجود یه دونه هدف بذار. اگر نشد، نرسیدی، برو با همون روشی که قبلا زندگی میکردی. چون صرفا این دوره داره به شکل هدیه به دست شما میرسه یا زمان کوتاهی رو من دارم میذارم برای توضیح موارد، به این معنا نیست که اینا کار نمیکنه. خوش به حال اون کسی که استفاده میکنه و معجزش رو میبینه. یعنی خود ما شب قبل از این که روز 5 شنبه که سال تحویل بود، ما روز 4 شنبه توی دفتر خودمون رو تخته وایت بورد نوشتیم اهداف 1404 چه اتفاقاتی قراره بیفته. اهداف رو نوشتیم و بعد اومدیم در حقیقت دستاورد اون اهداف هم نوشتیم که اگه ما به این هدف برسیم این مزایا رو واسمون داره. همون چیزی که من جلسه اول به شما گفتم. بنویس و اینکه چرا میخوای. خب حالا موضوع اینه، باید باورش بکنی.
حالا اون هسته مرکزی ما متشکل از 2 نفریم. ما 2 نفر هستیم که آیات دانایی رو با هم دیگه تأسیسش کردیم و مدیریتش میکنیم. با هم دیگه حرف میزنیم. من پرسیدم، گفتم که آقا این اهداف 404، حالا احتمالا شما دوست بنده رو میشناسین، آقای رسولی. گفتم میلاد اوکی. گفت ببین اصلا ایناش 3 سال چیه، من اینا رو 6 ماه میبینم جلو چشمه، خیلی نزدیکه. این یعنی چی؟ یعنی باور، یعنی ایمان. چجوری ساخته شده؟ هی نشستیم از دلایلی صحبت کردیم که میتونیم برسیم، هی با هم دیگه حرف زدیم، هی بیان. میتونیم بشینیم منفی صحبت کنیم، از همین قدرت بر علیه خودمون استفاده کنیم، ولی چرا این کارو بکنیم؟ هم تمرکزمون، هم کلام، هم قلم و هم ایمان و باور. سعی بکن، اگر واقعا کسی هست همراه توی در این مسیر، میتونید این تمرینات رو 2 نفره انجام بدید، با هم دیگه راجبش صحبت بکنید. اگر نه خودت و خودت، خلوت خودت، خدای خودت. تمام. پس تمرین جلسه 3 و 4 این شد. میشینم، هم کلام، یعنی میتونم بشینم یه فایل صوتی ضبط بکنم از دلایلی که من میتونم به اون هدف برسم، از قدرت خدا، از وقتایی که بهم کمک کرده، از توانمندی خودم، از همه اینا، و بنویسمشون. چون وقتی دارم این 2 تا کار رو انجام میدم، وقتی دارم میگم و وقتی دارم مینویسم، تمرکزم 100% رو اون ماجراست و شما نمیدونید این چه قدرتی به خواسته شما میده. و حالا در راستای این که تقویت بشه این ایمان و باور، بریم که با هم دیگه جلسه بعدی رو داشته باشیم. تا زمانی که تمرین این جلسه رو انجام ندادی، جلسه بعد رو شروع نکن.